سلام، به یه ویدئوی دیگه خوش اومدید. توی این ویدیو قرار با هم دیگه این کیف جذاب رو ببافیم. این کار جذاب همونطور که میبینید یه شاین خیلی قشنگ و جذاب داره که بهتون یاد میدم که چطور همچین حرکت خفنی رو واسه کارتون اجرا کنید. 0 تا 100 این کیف آموزش دادم، از نحوه شروعش، چطور یک شروع بی دردسر داشته باشیم و همینطور نحوه بافت بدنه، نحوه بافت گلها، حتی آستری دوختن، مگنت دوختن و تمام ریزکاری‌های این کیف رو به ترتیب همه رو مو به مو توضیح دادم. امیدوارم تا آخر ویدیو همراه هم باشید. نظراتتون رو واسم کامنت بذارید. اگه هنوز کانال سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدید تا از ویدیوهای بعدی هم با خبر باشید. بریم ببینیم که این کیف رو باید چجوری ببافیم. همونجور که گفتم من توی این آموزش قصدم بیشتر به این بود که ترکیب نخ پولکی رو با نخ رافیا امتحان کنیم که ببینیم به چه شکلی میتونه باشه. از نظر من رافیای تابیده شده واسه یه ترکیبش با نخ پولکی چیز جذاب و جدیدی بود که خودم خیلی از بافتش لذت بردم و چالش خاصی هم باهاش نداشتم. نخ که من برای این کار انتخاب کردم نخ ابریشمی پولکی هست. شما حالا از هر نخ پولکی دیگه میتونید استفاده کنید یا هر نخی که بشه به عنوان خرج کار بافت استفاده کرد هم میشه توی این بافت استفاده کنید، موردی نداره. حالا من از این رنگ استفاده کردم و ترکیبش هم با این رنگ از رافیا به نظرم چیز جالبی شد. رافیای تابیده شده گزینه خیلی بهتری میتونه واسه یه نخ پولکی باشه، دردسرش خیلی کمتره و اون مشکل خاصی هم من با این نخ نداشتم. قیچی، قلاب شماره 3.5 هم برای این کار نیازه و همچنین سوزن، مگنت، پارچه واسه آستری و خرج کارهای دیگه که برای این کیف میتونه استفاده کنی کاملا سلیقه‌ای دیگه. من برای معرفی ابزار در موردشون چیزی نمیگم. بریم برای بافت بدنه کیف که ببینیم من شروع کار رو به چه شکلی میخوام انجام بدم. خب بچه ها ببینیم من برای این بافت 42 تا زنجیره سر انداختم. حالا بهتون میگم زنجیره رو به چه شکلی سر انداختم که راحت ترین بافت رو بتونم داشته باشم. با 42 تا زنجیره شروع کردم و به اندازه 38 رج بافتم. ببینیم به این شکل 38 رج بافت رو انجام دادم. این کار باید دولا بشه و بدنه کیف من انجام بشه، بافته بشه. حالا بافت رو شروع رو میخوام با هم دیگه انجام بدیم که ببینیم که باید به چه صورتی ببافیم. نمونهش رو واسهتون میبافم و میگم که به چه شکلی باید اینو شروع کنیم. این مدل بافت، این مدل کلاف پیچ کردن نخ رو هم توی ویدیوی دیگه مفصل توضیح دادم، لینکش رو براتون میذارم. خب ببینین به اندازه‌ای که میخواین پهنای کارتون باشه، به فرض مثال هر دونه‌ای که میگیری حدود 2 سانت، هر زنجیره‌ای تقریبا حدود 2 سانت نخ درگیر میکنه. پس شما یه چیزی هول و هوش 85 تا 90 سانت نخ رو باید اضافه بگیرین. خب بگیریم به اندازه این مقداری که میگم. حالا من این مقدار رو نمیخوام، به فرض مثلا اینجا میشه این مابین کار من. خب این قسمت نخ رو میگیرم از این قسمتی که به کلاف وصله. این قسمتی که نخ آزاده. خب قلاب رو میگیرم این قسمت. اول یک بار قلاب اینجوری میپیچونم. خب و بعد شروع میکنم دونه سر میندازم. ببینید به این شکل یک بار نخی که آزاد هست، ببینید این نخی که آزاده. خب این نخ یک بار دور قلاب
پیچیده میشه. خب و حالا رد میشه از این دوتا. خب دونه بعدی این میاد بالا، ببینید به همین سادگی. خب یا میتونین اصلا 42 تا زنجیره کلا ببافین و بافت رو شروع کنین. حالا من دارم یه کاری میکنم که قسمت زیر کارمم زنجیره باشه، قسمت روی کارم هم زنجیره باشه. یه بافت خوشگل، یعنی هر سمتش رو نگاه کنین گندمی دارین. خب به این شکل. حالا که اینجور من دارم میبینید اینجور سخته اینگاه، ولی اصلا سخت نیست. من فقط به خاطر اینکه تو تصویر واضح باشه دارم به این شکل انجام میدم. خب اون تعداد 42 تا زنجیره رو میبافیم و تمام. فرض کنیم که بافتمون اینجا تموم شد. حالا من چون میخوام سریع بافت رو بهتون نشون بدم که به چه شکلی باشه، این کار رو انجام بدم. خب یه زنجیره خیلی بلند بگیرین کشیده، دیدین؟ یه بافت کشیده، اینو برمیگردونین، یک حلقه روی قلاب میندازین و زنجیره اول، ببین زنجیره این حلقه‌ای که گرفتین، زنجیره بلند گرفتین، نه این قسمت کناریش. خب اینجا سر قلاب میره داخل بافت، میاد بیرون. خیلی کشیده نگیرین، خیلی بلند نباشه. و ببینین بعد این که 3 تا حلقه روی قلاب داریم، یه نخو میگیریم کامل میکشیم. دوباره یه حلقه روی قلاب، ببینید این قسمتی که گندمی داره کنارش. خب پایه ببافیم به این شکل. دوباره به همین سادگی تا آخر، به همین سادگی باید ببافیم تا دونه آخر. به اینجوری باف خیلی راحت تر شروع میشه و قسمت پایین کارتون هم دیگه حالت خط وای نمیسته، یه حالت گندمی داره که خیلی هم قشنگتره. دونه آخرتون رو هم باید ببافین و یک بار چک کنین 42 تا زنجیرتون، 42 تا پایه رو داشته باشین. برای اینکه حالا این قسمت رو بافتم، دوباره یه زنجیره بلند میگیرم، بافت رو برمیگردونم، یه پشت حلقه و روی تک تک از اولی شروع میکنم و سعی کنین دستتون میزان فشار دست و نخ یکی باشه و به همین ترتیب رفت و برگشت باف رو ادامه میدین. ببینین به این شکل. خب این قسمت تازه میشه بدنه کیف. خب بدنه کیف که بافته شد، ببینین دونه آخر رو هم میبافم. با این تک زنجیره اول گرفتم هیچ کاری ندارم. خب فقط نخ رو به صورت خیلی مرتب منظم برام میاره بالا، کارم تمیز بشه. چون رو دونه اول دارم خودم پایه رو میبافم به این شکل. من پایه رو میبافم، یعنی اصلا پس هیچ بافتی نیاز نیست این قسمت داشته باشه. و همیشه این قسمت گوشه کار یه بافت خیلی تمیز و
مرتب دارین. این کار رو به اندازه 38 رج باید ادامه بدین و بدنه کیفتون رو داشته باشین. وقتی که 38 رج بافته شد، یعنی به این اندازه بافت که رسیدین، خب نخ رو نچینین، نخ بمونه. حالا به این شکل دیدین؟ این با این نخ کاری نداریم دیگه. خب همونطور که اول ویدیو گفتم، من گل رو میخوام ترکیب ببافم، ترکیب نخ پولکی و نخ رافیا تابیده شده. پس 2 نخ رو باید با هم توی دستم داشته باشم. میبینین 2 نخ باید در راستای هم باشه. خب به این شکل یک حلقه درست میکنم. ببین با هر 2 نخ که توی دستم یک حلقه میسازم. سر قلاب دونه رو میگیرم. فقط دقت کنین 2 نخ باید با هم بافته بشه. زنجیره‌های آزاد میبافم. خب یک حلقه روی قلاب، سعی میکنم نخ راحت باشه، پایه کشیده نگه میدارم. یک بار رد میکنم، نگه میدارم. خب یک پایه دارم، 2 پایه دیگه هم باید ببافم. فقط دقت کنید 2 نخ باید با هم باشن. خب 3مین پایه. خب و حالا همه رو با هم یکی میبافم. یک زنجیره قفل به این شکل، 3 زنجیره، 1 2 3 با یه پایه کوتاه شل. ببینید 2 نخ و این 2 نخ باید رو هم باشن. از داخل حلقه 2 نخ رو میگیرم و یه پایه کوتاه شل میبافم. بچه ببینید این باید انقدر آزاد باشه که راحت جمع بشه. این شد الان یک گلبرگ. به 6 گلبرگ نیاز دارم. 6 گلبرگ میبافم. یکی بافتم، 5 دیگه میبافم. گلبرگ 6 رو هم بافتم. زنجیره آخرش رو میبافم. 3 زنجیره آخر رو که بافتم، خب حالا مثل کیفای قبلی، چون پولک داره یه جاهایی ممکنه نیاز باشه شما با دست همراهی کنید. خب خب نخ اضافه رو بچینین و حالا باید گل رو فیت کنین. ببینین نیاز نیست حتما این نخ پولکی حتما همراهتون بیاد. اومدن میاد، ولی خب بیشتر مد نظرمون نخ رافیاست. اینو سعی کنین بکشین، جمع کنین آروم، خیلی هم سفت نکشین چون ممکنه نخ کاغذیتون پاره بشه. و حالا این 2 نخ رو میرسونیم به مرکز گل به این شکل و مثل بافتای قبل گلمون رو مرتب میکنیم. حلقه مرکز رو فیت میکنیم و به این شکل پشت کار گره میزنیم.
حالا باید نخ رو به وسیله سوزن پشت کار مخفی کنیم. خب مخفی میکنیم و تمام. این به خاطر شاینی که داره به نظرم یه کار جذابه. حالا میتونین با دست پولکاشو مرتب کنین، آروم آروم بیارین بیرون، کار جذابیتش دو چندان میشه. حالا طبق الگوی این کیف من میخوام یک شکوفه دیگه به این قسمت وصلش کنم، یعنی گلبرگش یکی اینجا یکی اینجا وصل بشه. پس باید چیکار کنم؟ 4 تا گلبرگ رو کامل ببافم، گلبرگ 5م به این نقطه وصل بشه، 6م به این نقطه وصل بشه. حالا این کار رو انجام بدیم. خب همینطور که گفته بودم 4 تا گلبرگ کامل بافته شد. گلبرگ 5می رو من فقط قسمت یکی کردنش رو انجام میدم و حالا میخوام به این قسمت و این قسمت این گل وصلش کنم. خب ببینین میارم به قسمت بالای تاج این قسمت گلبرگ. همینطور که میبینین من گره قفل زنجیره رو نزدم. سر این حلقه روی قلاب هست، سر قلابم هم ببینین میره داخل یکی از این لوپا و 2 تا نخ رو با هم میگیره میاره بیرون و همین 2 تا با هم از این حلقه روی قلابم رد میشه. الان باز دوباره من یه دونه حلقه روی قلاب دارم. خب 3 تا زنجیره رو میبافم و تمام. این گلبرگ تموم شد و بس شد. خب این میاد الان به این قسمت پای کوتاه بافته میشه. بچه اصلا دستتون رو کیپ نگیرین، خیلی فشار ندین، خیلی بافت آزادی رو باید تجربه کنین. ببینین خیلی آزاد. همین کار رو من دوباره انجام میدم و دوباره پایه رو میبافم به این شکل. 1 2 3 یکی میکنم و حالا به این قسمت ببینیم، به این قسمت وصل میکنم. این 2 نخ از 2 تا حلقه که روی قلاب بود رد میشه. 1 2 3 یکی دیگه هم میگیرم که فیت‌تر بشه و تمام. حالا باید نخ رو بچینم و این گل رو مرتب کنم. خیلی آروم باید رفتار کنیم با این 2 تا نخ، خیلی آروم. حالا این نخ اگه زیاد همراهی نکرد مهم نیست، ولی نخ کاغذیه رو حتما باید مرتب کن. خیلی راحت هم مرتب میشه. اصلا اون نخ خرج کار مهم نیست، چون تو زیر کار خودش رو جمع میکنه و زیاد درگیر نمیشه. خب من اینو یادم رفت که باید برسونمش به مرکز. نخی که با 3 تا زنجیره بود میره به مرکز کار و به این شکل نخ رو بذارم این بین. خب حالا اینو میکشم و پشت کار باید گره بخوره و تمام. خب بچه ها نگاه کنین، 4 تا گل باید این قسمت وصل بشه و 3 تا گل این قسمت ما نیاز داریم که ببافیم. خب گلی که میبافین بعدی باید به این نقطه این نقطه وصل بشه. خب و گلبرگ بعدی هم 1 2 3 4 به این نقطه هم وصل میشه. این گل رو میبافم، این گل رو بهتون
نشون میدم. خب ببینید من این گل رو نصب کردم. 3 تا گلبرگ کامل بافته شد، 1 تا نیمه بافته شد، گلبرگ 4 5 6 وصل شد و تمام. ببینید الان برای این قسمت من گلبرگ 1 و 2 رو کامل بافتم، گلبرگ 3 رو تا نیمه میبافم و حالا به این قسمت وصل میکنم. ببینید وصل از این قسمت شروع میشه، گلبرگ 3، گلبرگ 4، گلبرگ 5، گلبرگ 6 به این نقطه وصل میکنم. خب گل بعدی رو هم به این نقطه وصل میکنم، یه حالت این شکلی پیدا میکنه. این میشه درب کیفمون. خب الان من این گل رو به این نقطه ها وصل میکنم و شما میتونید ببینید، نگاه کنید یه نقطه که از اینجا شروع میکنم، گلبرگ دومی از لوپ اشتراکی این 2 تا برمیدارم، این گلبرگ رو هم از این لوپ برمیدارم و اینجا هم از این قسمت. زیاد مهم نیست که دقیقاً از کدوم باشه، فقط مهم اینه که بلندترین قسمتش باشه، کافیه. بس میکنیم و تمام. این 2 تا گل رو هم من ببافم وصل میکنم و میریم برای باقی کار. خب الان این قسمت درب کیفمون آماده شد و قراره وصلش کنم به قسمت بدنه کیف. بدنه کیف همونطور که میدونین به اندازه بافته بودیم که بتونیم اینو از وسط تا کنیم و حالا باید در کیف رو این قسمت بذاریم. خب برای اینکه در کیف رو به بدنه وصل کنیم من میام از همین نقطه‌ای که پایان کارم بود مثل شروع کار یک زنجیره خیلی بلند میزنم و 3 تا پایه اول رو پایه کوتاه میبافم. پایه 4 رو ببینین اول حالت گلها رو به این سمت که تعداد بیشتر باید قسمت بافت باشه، خب تعداد کمتر قسمت بالای بافت میشه. ببینین الان من 3 تا پایه کوتاه بافتم. پایه کوتاه 4 رو اول ببین به این صورتی که دستم هست، سر قلاب روی گلبرگ و بعد شروع میکنم از پایه بدنه کیف یک نخ میگیرم و به صورت پایه کوتاه میبافم. دیدین به این شکل وصل انجام میشه. بعدی رو هم یک پایه کوتاه میبافم به این صورت. خب و حالا 4 تا پایه برای دونه 6 باید ببافم. 1 2 3 4 5 6. خب دستتون رو بکشین پایه تا جایی که ممکنه کش بیاد. 4 تا میبافین. 2 3 4. خیلی باید آزاد باشه دستتون. خب پنجمی رو الان پنجمی رو میخوام وصل کنم به قسمت بالای گل. اولی رو میبافم، برای دومی صبر میکنم، از قسمت ببینین فاصله بینش سر قلاب به این شکل داخل بافت میره. نخ رو از همشون عبور میدم به این شکل. پس پنجمی وصل به این نقطه شد به فاصله بین 2 تا گل. حالا 4 تا دیگه پایه میبافم به همون قد. ارتفاع قد پایه باید بلند باشه. 2 تا
3 تا و 4. حالا میشمارم 1 2 3 4 5. روی 5 یک پایه کوتاه میبافم. به این شکل شد. خب پایه 6 باید وصل به گل بشه. گل رو میگیرم، دیدین؟ به این صورت. خب حالا بشمارم دوباره 1 2 3 4 5 روی 6. اگه تعدادی که من گفتم رو همون اول 42 تا گرفته باشین، این تناسب برای وصل درب کیف و بدنه مناسبه. وگرنه باید خودتون تناسبش رو رعایت کنین. تعداد پایه ها، اینکه کجا میخوای نقطه وصل رو بذارین، باید خودتون رعایت کنین. 1 2 3 4 5 روی 6. خب من پایه رو سعی میکنم بلند بگیرم که بافت خودشو نکشه. 2 3 حالت صدفی میخواد بگیره. 4 و پایه 5 قرار بود تا نیمه بافته بشه و اتصال بعدیش بخوره مابین این نقطه. ببینیم. خب دستتون رو آزاد بگیریم برای این بافت. خب حالا از همون نقطه 4 تا دیگه پایه میگیرم. 1 همون نقطه 4 تا پایه. 1 2 3 و 4. بعد بشمارم 1 2 3 4 5 یه پایه کوتاه روی بعدی وصل این گل برگه. ببین تا اینجا یه همچین حالتی باید بگیره کارتون. خب همین باف رو این قسمت هم میبافم، وصل میکنم و دونه های آخر بعد دوباره پایه کوتاه بافته بشه. الان این گلبرگ رو وصل میکنم. خب پایه بعدی رو هم باید ببافم. بشمارم 1 2 3 4 5 روی 6. پایه های بلند. 2 3 4. پنجمی هم که قرار بود تا نیمه بافته بشه، دونه شلال گرفته بشه از گلبرگا و این اتصال از همشون رد بشه. حالا باید دوباره از همون نقطه 4 تا پایه بلند و کشیده بافته بشه. 2 3 و 4. خب 5 وصل.
حالا باید وصل به این قسمت بشه و همینطور میبینین. تمام. خب به این نقطه و حالا پایه های بعدی همشون باید پایه کوتاه بافته بشن و تمام. نخ رو نمیچینم چون میخوام بافت بدنه رو بدوزم. خب این قسمت نخ چیده نمیشه. خب فقط الان قسمت بالا به پایین وصل شد. ببینین حالا ببینین من یک ردیف اضافه در نظر میگیرم و وصلم رو میارم از این نقطه وصل میکنم. این میشه ادامه این دربی که میاد روی کار. خب پس من این نقطه هیچ وصلی ندارم. باید درب کیفم این شکلی بشه. خب دوختی که میخوام بزنم از این نقطه است. ردیف پایه روی پایه باید بیاد. خب پس این قسمت رو حالا شما میخوایم با مارکر یا با هر چیز دیگه‌ای یه همچین چیزی میشه در نهایت. حالا نحوه آستری زدن و دوخت این قسمت رو هم بهتون میگم که باید به چه شکلی اجرا کنین. ببینین برای این قسمت شما میتونید از نخ ساده استفاده کنین یا از نخی که با این نخ هم ترکیب بشه برای لبه کار استفاده کنین. ببین اگه لبه کار یه همچین چیزی بیاد یه ذره نمای کارتون مجلسی تر میشه. یعنی با این دوخت بخوره یا میخواین ساده باشه. کاملا سلیقه‌ایه که به چه نحوی بخواین این کار رو اجرا کنین. من آستر رو آماده کردم. ببینید یک مستطیل که این قسمت هم به اندازه موقعیت در کیفم گرفتم. این پارچه رو دوردوزی کردم و حالا میخوام ببافم. این قسمتی که تمیزتره میاد، دقت کنید میشه پشت کار، یعنی این قسمت داخل کار میشه و این پارچه این قسمتش میفته روش، یعنی داخل هر دوتا باید به یه سمت باشه. خب به این شکل از هر پهلو هم من یک سانت فاصله دادم و این قسمت رو هم تا انتها دوخت رو انجام ندادم. من میخوام برای این کار از مگنت استفاده کنم. همطور که میبینین این قسمت رو میخوام به این نقطه بدوزم و این قسمت وقتی میاد به این نقطه. خب پس لازمه من اینو اول بدوزم که این میاد روش قرار بگیره. خب خیلی دقت کنین که اول ببینین وقتی این قسمت دوخته شد، یعنی الان دوخت رو بخوام بزنم، مثلا این آستری رو کاری ندارم، فعلا این آستری میره کنار. خب این قسمت من میخوام این فاصله باشه، این فاصله میخوام باشه. پس من این مگنت رو باید جایی بدوزم که وقتی این میاد روش پس باید این نقطه بدوزم، چون میخوام مگنت رو دقیقاً اینجا بزنم، روی این گل. خب روی این گل میخوام بزنم، از داخل اینجا بدوزم، به این نقطه وصلش کنم. خب یه همچین چیزی قراره باشه. پس من اول میام این مگنت رو به این نقطه میدوزم که رد دوختش بره زیر آستری، توی آستری خودش رو نشون نده. پس من مگنت رو میام اول اینجا میدوزم، جاشو مشخص میکنم، مگنت رو به این نقطه میدوزم.
مگنت ها دوخته شد و الان میبینیم که دیگه جای دوختش کامل میره زیر این آستر و دیگه کار خودشون نشون نمیده، شلختگیش اصلا خودشون نشون نمیده. الان این آستر رو باید به قسمت های این کیف پستوز کنین و دیگه بعدش کارتون دیگه تر و تمیزه. حالا میتونی اینو بدوزیم و تمام. همینطور که میبینین آستر رو به کار دوختم کامل، ببینین پستوز شد، اصلا دیگه مشخص نیست و الان وقتیه که باید این قسمت های کار رو بدوزیم. به این شکل رو هم دیگه میره. فقط دقت کنین که این مگنت سر جای خودش باشه، سر جای درستش باشه و حالا جایی که باید این دوخت انجام بشه خودش رو به بهترین شکل نشون میده. و این قسمت کار رو ببینید، این قسمت کار رو باید من بدوزم. دوخت رو از چه روشی میخوام استفاده کنم؟ از همین سوزن میخوام استفاده کنم و کار رو با سوزن بدوزم. خب این کار رو شما میتونید با پایم انجام بدیم، ولی من میخوام با سوزن انجام بدم. نخ رو از داخل بافت ببینید به این شکل از این قسمت رد میکنم که کار زیاد خودش رو نشون نده. خب این از این بعدم پنهونش میکنم تو بافت و دقت کنین که هر فاصله‌ای که به این قسمت میدین همین فاصله باید برای این سمت هم انجام بشه و ردیف ها باید روبروی همدیگه قرار بگیرن. ببینید به این شکل ردیف ها باید روبروی همدیگه قرار بگیرن، یعنی این قسمت روبروی همدیگه باید کوک بخورن. خب یک کوکی که زیاد فاصله نداشته باشه و زیاد هم نزدیک نباشه. یه جوری دوخت میزنم که بافت خودش رو از حالت اصلی خودش هم خارج نکنه. بچه شما میتونین این کار رو با پای کوتاه هم انجام بدین، یعنی این قسمت پای کوتاه کامل ببافین این قسمت رو. اما خب یک زائده ایجاد میشه که من حالا برای این ترکیب همچین چیزی رو نمیخواستم. همینطور که میبینیم بعد تا انتها انجام بشه. خب ببینید داخل کار هم به این شکل میشه، بیرون کار هم به این شکل. اصلا دیگه کار خودش رو نشون نمیده. پس رفت و برگشت این سمت رو میدوزم و این سمت هم میدوزم. کیف منم در نهایت آماده میشه. اینم از نتیجه کار. ببینید دوخت کامل انجام شد، راحت با مگنت باز میشه. یک کار سیف و خیلی تر و تمیز. ببینیم به این شکلم راحت قابل استفاده است. خیلی خوشحال میشم اگه اینو بافتین نمونه عکسش رو واسه من بفرستین. کیفای دیگه هم هست که آموزشش رو واسهتون توی کانال گذاشتم. این کار که به عنوان کیف دوشی میتونین ازش استفاده کنین، یا یک نمونه از همین کار که آستری دادنش دقیقا مشابه همین کاریه که امروز بهتون آموزش دادم. میتونین آستری بزنین، مگنت بزنین و به راحتی از کیفتون استفاده کنین. امیدوارم که از این ویدیوم خوشتون اومده باشه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار شما.